دوستا و خمای گل سلام از مو کم نمک درو بارشمونه نزدیک شام است تقریبا پاوکم 8 است. بازم خاطر ما کوشش نمی ویدیو کست مختصر باشه. یک از ویدیو است که ما خوش ندارم جور کنم. از خاطر از که ما کوشش نم که او سوالایی که جنجالی است و خیالاتی که جنجالی است و معاشره از ما تقسیم منه یا کنفیوز منه بعض نوجوانان ما کست از اونا دوری اختیار کن. لیکن در نظر از ما باوجود از اینکه ما خوش ندارم این تایپی ویدیو جور کنم ما مجبور هستم این ویدیو رو جور کنم از خاطر ازی که میتونه بعض نوجوان دوستای از ما مایوس کنه مایوسیش شونه این ترگبا که زده میشم. باز امزو خاطر ما کست میخوایم برای از قوت دیل از دوستا کست مجبور میشم که طرف ویدیو کست جور کنم. خب موضوع ویدیو کسته چیز است. موضوع ویدیو ترسته که یک چند روز پیش کسته آقای مهدوی که یک عالم دین است غالبا اونا کسته درباره آزرگو عموما مطلب گو کس تارگت نکرده ان جنرال مطلب می ترند من معاشره کسته مگه که آزرگویی که درباره از ارستانی آزاد که گپ میزنه درباره ازی گپ میزنه که مو از خود خو آرزومون خواهش مونن که مطلب مو یک روز از خود یک آزاد ملک داشته باشی اونا کسته خوف فروشی مونه دیگه اور کسته د عنوان خوف فروشی گرفته این نقطه مطلب د ذهن چون باشه خوف فروشی والا کسته چرکی واقعا میتونه بعضی نوجوان دوستا از مور بدل کنه موج کس نگفته مطلب کم سے کم ما خو مطلب نگفتم که بالشن بیا بوری د زور اصلا کسته یک ملک کست آزاد کنی یا مو کسته منی 10 سال آزاد نی اما منی 20 سال آزاد نی لیکن مو د عنوان یک خیال د عنوان یک چیزه که مثلا یار مو باید از خود یک ملک داشته باشی د عنوان یک ملت باید کست از خود خو یک دولت کست داشته باشی باید کست سرزمین ما آزاد شنه و این حق از مو است یک حق است که ما نمگم در اویر کست د منی یو ان چارتر شکست زدشته که مطلب هر ملت کست حق خود ارادیت داره یک چیز است که د عنوان انسانی حقوق اقوام عالم پوری انسانیت کسته ایره مطلب قبول کرده لیکن بعضی مردم از خودون از مو کسته در اویر قبول نمونه و از خاطر چیز قبول نمونه از خاطر ضعف است. پس امزو خاطر برای علاج چی ما همیشه می پورا گبایز مو که گپ زده میشه که ما مطلب درباره علم گپ میزنم مثلا ما درباره اقتصاد گپ میزنم یا ما مثلا کسه درباره او رویه که مثلا میگم تا هنوز ناکام بوده و کدام رویه میتونه صحیح باشه ما نمیگم که مطلب ما گپ که مو صحیح است همیشه شما دعوت میدم که مطلب شما اعتراض کنین ولی شکسته دلیل جواب بیرین بهتر خیالات بیرین خب به هر حال شما قصر خبر هستین و ما ایرم همیشه میگم که گبار که ما میگی مطلب هر چیزی که تو میگیری حتی که یک بزنس که تو میگیری تو مثلا تو میخوای یک دن کاروبار که استارت کنی چرا که منی زو پیسې است ما و تو خبر است وقت که تو کو کاروبار که استارت منی نارملی تو ایریا اختیار نه که تو دوباره زیاد خبر است و تو که است اکسپرتیز تو منیم زو ایریا است شاید تو د زو ایریا کار کده شاید خاندانی ایکا مطلب ایکا بابا یا فر مثال کس خوار برار یا خاله ماما کاکا گو کس منی زو بزنس بده مطلب زو گوجه اختو انسپایر شده نه دیگه مطلب تو درباره زو ریسرچ مون خامخا یک جای که مردم اینوست نه باوجود مزو که مردم بعض اوقات یک جای است که مهارت دارن منی زو بعضی تجربه دارن سپورت دارن و پیسې خمنش مندختن و بسیار مهنت منن بعضی هم کسته مگه چانسی کامیابی اکثر بزنس های که مطلب منی 5-6 سال ناکام میشن 95% است یعنی 5% ناکسته کامیاب میشه مثلا دکانای که مود میگن ران کنه در مقابل از ناکسته یک بلوک دکانا بده که بند شده رفتن از اوت اف بزنس یا مطلب تو کامیاب کمپنیار که امروز میگن در مقابل از اگر تو د حساب هزارا میگری د حساب لاکا د کمپنیا بده که د وجود ماده از بین رفتن. خب از مو میشه کسته اور موگی که مثلا یک خیال کسته یک ایده کسته دیگه نالی اور کسته تو چه زمانی مثلا کسته چانسی کامیابی زو کسته 5% است دیگه اورم که بتا بوتر چیزا که واقعا تو خیال باشه که مثلا تو بگیار واقعا کس نمی چانسی کامیاب شد دور داره و مهارتای است تو منیزو است پس پشت زو تو پیسه میندختی کمیتمنت داره برای 6 روز کوشش نی بازم منی 4-5 سال امکانی فعلی رزو کسته 95 سال است. خب یک خیالی که بلیش عملیت نشنه خالی مخت حد گفتگوی دیگه مثلا ده حد گفتگو و مقصد از این گفتگوها هم است که مطلب ذهنی بچا کس بین دخته و مور نمیگه که فرض مثال اگر ما یک گپ که میزنم
یک گب که ما در او گب شمیزنه که اگر ما یک روز چیز داشته باشیم ما نمیگم که مثلا 100% آزرق است قضیه متفق میشه ما میگم 95% آزرق است در دلش تذبذب است در دلش شک است صرف 5% است 5% شاید او تر آدما باشه که اونا است بگن یار واقعی اینمی شدنی ایده است و او است قچی جذبه میشه استعدام میشه و بال میشه و اگر شما مردمای تاریخ مطلب د گرد برچ مشمو توخن مردمایی که جور کردن مردمایی که پاکستان را آزاد کردن بسیار یک کم تعدادی آدم بودن که واقعا بلیزو یقین داشتن و بلیزو کار کردن کوشش کردن مهنت کردن و او کدام بوده او الیت از نه بوده این مثلا شما که طبقهش توخن مثلا شما گبی علامه اقبال مثلا علامه اقبال یک آدم بوده او زمانی که اکثری مسلمانان کستن خاننده بوده اونا کست رفتن وزریزگی خود دمانی خانه خود نصر کست دمانی فارسی و عربی کست خانده د اردو کست خانده دیگه او کست زیری بس منی او زمان که مثلا انگلیش چیزا بوده پرایوت سکولاش بودن خواندن رفتن در لندن خواندن از اونجی پی اچ دی کرده در جرمنی کس رفتن خواندن خود اون جماعت حال تو قاید اعظم تو کو قاید اعظم در زمان که لا خانده او زمان او نه کس رفته بیرستریت جورسته که اکثر مردم کس نخواننده بوده حالی دیگه مثلا دیگه نوابایی که مثلا قد از ساده تمام شکست زمیندار بودن یا مثلا کس رهبری اسماعیلیه امام اسماعیلیه که مثلا بنیاد مسلم لیگ رشته مثلا او تر آدما کس اونا مسلم لیگ را کس بنیاد چشت که اونای پاکستان جور کردن اونا بسیار یک ریزه محدود طبقه مسلمانان بودن لیکن او آدما بودن که اونا کس واقعا اثرگذار آدمای از دنیا بودن چای که از لحاظ علم بودن از لحاظ علمی لیول سر مردمان خطه بسیار بلند بودن از لحاظ دولت کست از لحاظ سیاسی طاقت از لحاظ کنکشنایی که اونا داشتن تمام کست اونا بسیار مضبوط آدما بودن و اگر شما امریکا رو متوجه امروز که اگر شما میگن امریکا که جور کردن آزاد کردن عام امریکایی نکردن مثلا اون زمان که مردم مهاجر کردن اکثر مهاجرا کست رنگی امروز نه آزرگور کست میالم اکثر امریکایی کست قالمو روز خور کست تیر نه اونا دغم از چیزا کست نیم او کسی که او زمان جور او زمان ملک آزاد کردن او که ملک رن آوردن ده سوپر پاور جور کردن این روزم که رن منن اونا کست یک بسیار ریزه طبقه هستن چای که کمپانیایش چه رن نه چای که حکومت چه رن نه چای که سیاست چه رن نه بسیار یک ریزه طبقه است که اور کست ایلیت طبقه دیگه نالی منی از برای آزرم کست ما د ذهن از ما اینه که مثلا ما بگم عامه آزره بیچاره کستمو شاوروس که میچلانه او کست برای امزو کست کافیه اگر صبح اگر ما بگی خیالی که ما در گب مزنی کست واقعا در صورت یکو موومنت شنه و این صبح واقعا پرکتیکل حرکتا طرف ازی شنه و بوره بنیادای زی که شنه ما در ذهن از ما اینه که مطلب عامه آزره منه در ذهن از ما است که او طبقه آزره که واقعا کست صلاحیت چی دارن و اونا کست یقین پیدا منن و د پس پشت زی کست توانایی ریسورسز و وسایل خر کست میندختن و تلاش منن و کوششای خرمونن اصل او طبقه کست برای او طبقه جور شدو منی ازرا کست تبال جور نشته مسئله این میسته امزی خاطر ما که درو گبی نوجوان دوستار میزدم از خاطر زیست که بچه که امروز دمنه گلی پورتلی بازی نه خبر نمی دور بچه پورتلی بازی نه بچه که امروز دمنه کاوچ خوششته د گو کنجه گیم بازی نه یا او بچه که امروز شاید یگوش د سر خگا دمنه گودن ریزه طالب کست او بازی نه یا یک بچه که درو امروز پشت گوڑی آوارده بل نه یا گو بچه که امروز موتورسیکل سرشه و سربله میدوانه تو گفتنه میتنه که از منی امروز کست چیز برو بدرمشه یا او دختری که تو گفتنه میتنه دیگه امروز قد گودی کست بارزینه یا فر مثال یگو بچه که پس پشت ریڈی استاده میشه امروز یا یگو بچه که امروز شاید د ویلډینګ درو کار نه تو گفتنه میتنه از خاطر ازی که پوتنشل آدما را تو د بنیادی ازی گفتنه میتنه که کوابش چیکار نه یا مثلا خانهش د کجای خانهش د تلو خوش که یا د دومی سگوه یا فر مثال کست د معلوم نیه د منی کو دنه دهات نامعلوم زرجاد است یا فر مثال دگو پس کوچای غرب کابل است یا د منی پس کوچه مشهد است تو گفتنه میتنه که بچه د کجای و دخترو کجای کس د کدام سیچویشن است اونا آدمایی که جور شدن و آدمایی که واقعا چیز جور کردن که اثرگذار شدن یک زمان در معاشره تو از ریزگیش دور گفتن نمیتونه که در بنیاد ازی که اوی چر کالاش صافه که مویایش روست است و شاو روز کست بلی کتاب روی کی خواست و
یا فر مثال کستوره ای کوابش کستازی چیزا د دیگه موبره یا فر مثال ای باکولش انتر بوده بابش انتر بوده بس اولتایش انتر مشه تو د بنیاد از چیزا کست گفته نمیتن لیکن همزو خاطر گاب که مو مزنی مو کست قد نوجوانه که مزنی چرک ما خبر نیم پتانسیل آدم منی و آدمایی که میتونه صبح بسیار اثرگذار باشه نه صرف قسمت آزار رو بدلی کنه چیز که شاید قسمت انسانیت را هوش نه که بعض اوقات یک انسان کسته بدلی نه بعض اوقات قسمت انسانیت خب دیگه همزه خاطر وقتی که مو ایگه بار که مو مزنی مو مقصد از مونی که مطلب مو مردمار کس بازی بدی مطلب کس تو صرف ده دخاو بدی یهی درمنم گیار شما 100% کستم شه خب یالی گر ما مستن نمیخوایم ایگه بار دیم لیکن ما کسته برای از دزی نیت نمیزنم که خدا نخواست ما بله مذهبی تشیع از خاطری گبی یک عالم دین کسته ٹیک کنم لیکن ما بازم ما یک دینوانی مثالای تاریخی برای روشنگری برای ازی که مطلب شمور یک نمگم که مطلب ما خلافی چیز هستم چرا ما خود شیعه هستم خود ما کسته محب اهل بیت هستم چای که ما بعض اکسپکت شاید ما د ذهن از ما قبول نمونه ما دینوانی مثال برای شما کسته میدم دینوانی مثال ما کسته حضرت علی علیه السلام را خوش دارم واقعا کسته خوش دارم شخصیت چی کسته خوش دارم لیکن او اکسپکت که فر مثال کسته ما کسته خوش ندارم ما کسته موگم از خاطر زو اوپنلی موگم که مطلب چیزای از ما کسته د بنیادی چمکورکی نیست مطلب عقیدت از ما کسته چمکورکی نیست دینوانی مثال مردم میگه حضرت علی علیه السلام باز میگه غلام شی قنبر شموش کردن که شاعری مشالله بتر کسته میگه ما کسته غلام قنبر مترگو شاعر ایرانی که میگه مطلب ما میخوایم غلام قنبر جور شون پیچ شون ما مطلب شعر شی اگزیکت چیزش دیدم نمیده لیکن مردم من شاعری خو کسته استعمال نکیار مو کسته کش کی رتبه غلام مطلب کسته چیزر پیدا کنی قنبر پیدا کنی که غلام حضرت علی علیه السلام بوده دیگه تو کو برای از ما دینوان یک آزره دینوانی مثال کسته میدم دینوانی برای از ما کسته برای یک دینوان یک آزره ای کسته قابل قبول نیست وجهش از خاطر چیز قابل قبول نیست چرا که آزره کسته خودون چی یک زمان که مطلب عبدالرحمن دور عبدالرحمن که شکست خورده دختروی آزره خاتونوی آزرگو بچای آزرگو کسته دینوانی غلام و برده کسته سوداش ده بازار کسته وقتی که ما برای قوم از خود قبول ندارم که مطلب یک آزره که یک 100 سال پیش کسته د بازارات دینوانی غلام کنیز سوداشته پس ما چطور برای یک انسانی دیگه کسته قبول کنم که یار کو فر مثال از افریقا ورداشته دینوان غلام کسته سوداشته دیگه او زمان ما این مطلب د باریزی مزید گباش میزنم مثلا کسته د ذهن ما بزو اکسپکت قبول نمونه که مثلا یک امام باشه که فر مثال کسته ما گفتم که ما تب عقیدت دارم لیکن قدیسیش عقیدت ندارم مثلا کسته او یک فرد دیگر کسته بگیره دینوان غلام کسته ور کسته قد خود کسته نگاه کنه دیگه مثلا ما دزو کار نه که تو چطور تریتم کردی مثلا نمی که مثلا تو یک انسان دیگه او آزاد نیست او کس قد از ما برابر نیست او کس باید مر صرف کنه مثلا از ما کده تایم برای از ما کس خدمت کنه خاندان از مر کس خدمت کنه مطلب اس خود حقوق زندگی کو مستقبل نداشته باشه آزاد اختیارات نداشته باشه که روز شب خورش طور تیر کنه درباره مستقبل خودش طور فیصله کنه از خود کس زندگی داشته باشه او کس باید مطلب مر صرف کنه خاندان از مر صرف کنه مقصد زندگیش می باشه دیگه او کس برای از ما کس از مطلب غلامی د عنوان یک انستیتیوشن برای از ما کس ناقابل قبول برای از ما کس د عنوان اخلاقات ناقابل قبول دامه تر کس بی فاطمه مو کسته مثلا ما بسیار زیاد خود ما عقیدت دارم در شخصیت بی فاطمه حتی که مطلب بعضی مردمای عیسایی کسته بسیار کسته منی یورپ کسته قد بی فاطمه بسیار زیاد عقیدت داره دیگه اون لیدی فاطمه کسته شرمگه لیکن باوجود امزو وقتی که مو گبی فی زمایه یعنی شما مطلب شندین دیگه مردم علما کسته کلو ذکر شرمونه و مردم کسته رول مدل من دیگه مطلب فیزا کسته که غلامی بیبی فاطمه بوده او کسته نارمل کلامش کسته در قرآن بوده مطلب دینوان رتبهش که استور بیان لیکن او صحیح او گبایش صحیح است لیکن ما اینی که یک انسان دینوان یک غلام باشه یک خاتون دینوان یک غلام کسته که نو خود شوی کنه مثلا اولاد کنه ما خبر نیم که اولاد کده شوی کده نه کده قصهش ما خالش مور میگم اینی که تو یک تایتل غلام که تو یک کس میدی یا کنیز که تو میدی که او مطلب یک انسان دیگر صرف من آزادی شد تو اسپیش سلب منی دینوان یک انسان آزاد و اور تاول دیگه کس منی بازو کسته برای تو کسته ناقابل قبول میشه
توخ ایو ما چری دو مثال دادم توخ مثال از خاطر زی دادم که مو او معاشره درو گپ شمیزنی که میگه ایدئال معاشره یعنی ایدئال خاندان یعنی خاندان اهل بیت یعنی خاندان حضرت علی علیه السلام خاندان بیبی فاطمه مطلب حضرت علی علیه السلام بیبی فاطمه امام حسین است بیبی زینب است اینا که است یا خود حضرت محمد است اینا انکلودینگ ایرمو که است خاندان اهل بیت میگه دیگه شما خودتون خبر هستین که مو میگه اگر صبح یک امیتر که مو میگه مو آزاد زرجات جور کنی پوری شیعه مطلب که ادعا دارن مثلا یک خاو میگرن خاو فروشی رو در گپ میزنی که مثلا اونا که است مو یک جامعه جو که جامعه مهدوی است یا دیگه مثلا مو یک جامعه جو او پوری دنیا که است ور مو میگیره که پورا عدل نوشه عدل دیگه تو کنم دیگه مثلا که است گفته خودون شم یک لگو 24000 که است پیغمبر ماده حال دیگه تمامیش که است میر دوام کت کیار مو یک مهدوی کسته یک چیزا کسته جورنی معاشره کسته جورنی حال دیگه تو کمونیز مهدوی کسته چند پیغمبر است که مثلا دنوانی کینگ آمدن دنوانی بادشاه آمدن مثلا حضرت داوود علیه السلام است من انبیا کسته که بادشاه شده حضرت سلیمان علیه السلام است بادشاه شده اید دور از نه کسته اونا معاشره از نه مهدوی بوده یا می تر کسته خود حضرت محمد کسته پیغمبر اسلام کسته اونام کسته د چیزر هستند دیگه حساب کن از یک لحاظ کسته رهبریت جامعه کسته د پیش بوده حال دیگه شما تو کن شروعات چی مثلا کسته صحیح بوده که مثلا منی معاشره وقتی که مثلا اسلام ما شروع مطلب د منی چیزا ما منی مدینه ما مطلب یک اخوت کسته شکل میگیره شروعش کسته که مثلا کس انصار و مهاجر کسته زمین تقسیم مونن کاربار کسته تقسیم مونن و یک تایپی مساوات یک تایپی اخوت اسلامی کسته منی جوم شه لیکن مومن گرنی شروع که مطلب ریزه بدن مطلب امی که درو پیش مره خود دور خود حضرت محمد کسته وقتی که مثلا کسته که روزا که درو پیش مره دور حکومت که درو پر موتومن که هر چی قص کی حکومت کلان میشه امو قص کسته تونی و ایدئال کسته دور میشه خود دور خود دنوان مثال بده یعنی ال دور روزمو کسته هوملسنس کسته کټه گابس نه که مردم است که خانه نداره این میمونی امریکا کسته کټه سیاسی چیز است کټه جنجال است که خاص طور پر مردمای حتی که د زی ملک خدمت که د دینوانی فوجی وقت که ریتایر شدن مطلب من یک از خاطر گو زخم که بودن یا از خاطر گو تراما که بودن هرچی بودن اونا مطلب دوایی درد که خوردن د بنیاد مزو که استو مختش تزوات که برو بدر مشن د بنیاد دوایی درد که تو بخور خطور نشانه دیگه بس تو از کار مار که است مومنی بس دو زو که آمختم شد دو که آمختش دیگه از کار بار که مندن دیگه خانمانه نه تنستان لب رو راه که است زندگی نه مطلب به خانمان که است میشه هوملس میشه دیگه امی چیز که است مو تو اون که د دوری خودی پیغمبرم کسته همو تو اون که مطلب وقتی که معاشره چیزا کم کلان میشه تو اون که شما شندین دیگه د بیرو کسته اهل صفه میگه که چیز میگه د بیرو مردم یک گروپی هوملس مردم بوده که سه کالان نداشتن خانه نداشتن دبل یک دنه لب رود کسته پیش مسجد کسته اونجا یک دنه سایبان کسته جور کردن تمامی کسته د صورت گروهی کسته دمنی هوملس مردم کسته اونجا میشتن دیگه تو توخ کنه تو د دوری خود حضرت محمد د یک دور کی مو درو میگی عمران خان درو گاو زور میزد که مو کسته چیزا جور منی چیز جور نی مو کسته چیزی مدینه کسته مو کسته جور نی مدینه فاضله کسته مو جور منی مطلب مدینه د دنوان یک ایدئال استیت درو گپ شمیز خو تو یار توخ کنه د یک دور کسته مردم است که کټه کټه تاجر است یعنی مطلب بس منی خودی مسلمانان شما گپ شیدین مثلا اون مهاجرایی که تاجر بودن دمنی خودم زو مدینه شما شیندین دیگه خودی چیزر کسته گپ میزنه خلیفه سیوم اسلام را کسته چیزا کسته خلیفه سیوم چیزا فرست کلاس زندگی داشته همو دور خود حضرت محمد کسته فرست کلاس تاجر بوده فول ویل تو دو بوده لیکن دمزو دور کسته مومنگن یک گروپی صحابه است یک گروپی چیزا کسته که اونا کسته هوملس است د بیرو کسته د بیروی مسجد کسته لبی رود کسته خاوم شه و خود حضرت محمد در روز مرافته نماز مرافته شما شیندین دیگه مرافته پیش مسجد تیر مشته مرافته نماز میداده میماده قدزنا میشته بندار میکده گب میزده لیکن بنیادی مسئله که مسئله روزگار مسئله خانه او زمان خانه کی کټه مسئله بده پورا زمینات پورا وار بده خانه جوړ کدو چیز خانه قد گیل جوړ مشته چت کدام مدرن والا کسته متریال میخواستن او زمان خانه رک شما تو کن تمامش کسته قد بلگای خرما کسته کور مکدن چتای خانه دیگه دونجی کسته نخل خرما کم نبوده زمین کم نبوده گیل کم نبوده سنگ کم نبودن لیکن مسئله درسته که تو خونو ریزه چیزایی که تو میتونستی از لوکل وسایل حل کنی لیکن برای زو حل از مسائل کسته در حکومت از دور کسته کمزوری میکده چرا مطلب متونی یک ایدئال بدن و ایدئال کسته چیزام شه خب اینال ما
عنوان یک انسانی که ما خود ریالیست میگم دیگه نال مثلا ما گبی غلامی گبی کنیزی فیزر زدم گبی کنیزی خنبر کست زدم درباره که تعلق شما طبیعی خو متم من اسلام عام بوده و زمان مسلمان عام بوده اونایی که سیت بوده اونایی گلوک کست کنیز میخرده یک گلوک غلام درجن والا کست حساب داشتن ده حساب درجنا کست حساب داشتن مطلب فول عام بوده لیکن در عنوان یک انسانی که ریالیست است مانگم خو او زمان کست اخلاقیات مردمی او زمان قد اخلاقیات از مو کست فرق میکنه اقتصادی از مردمی او زمان قد اقتصادی از مو کست فرق میکنه دیگه اینی تر اگر تو مر بگی آن ماور کست جستیفای میتونم جستیفای تر میتونی که تو بگیار او زمان کست اقتصاد بوده در بنیاد غلامی کست میچلیده پوری دنیا کست بوده و ای کسته کټه کسته کاروبار د کټه بزنس بده امزو خاطر کسته ای اقتصادی تقاضای و زمان کسته دیماند شین میوده کی نمی تنسته مستن کسته پیغمبر اسلام کسته بگار مستن غلامی کسته مو ابالیش مونی متمو ختم مونی کسته بس چرکی مردما بس خلاف شی بال مشته چرکی و کټه سیټز نا کسته حساب مشده مثلا کسته متر کی زمین یک چیزا بده سیټ بده برشی یک دکان برشی سیټ بده و زمان کسته مردما غلام رم کسته ته سیټ خلق بده بس مگرم گفتگرم ما غلامی نظام ختم بس مردمان خلاف بالم شده دیگه خلاصه بس اگر تو بگی یار اسلام کسته پروگرسیو یعنی اوور تایم کسته استی چینج نمگه توخ کن و زمان مطلب غلامی بوده اینال توخ کسته غلامی کسته ختم شده لیکن غلامی چطور ختم شده که مثلا قد مطلب ایت نه کده که مذهب ختم کده شده غلامی کسته تکنولوژی ختم کده نال ما کسته شمور کسته مثال شده توخ اگر توی تر بگی که بگیاره او زمان کونه زمان بوده اخلاقیات چقدر مو فرق بوده اقتصاد چقدر مو فرق بوده یال توخ مثلا تکنولوژی آماده ضرورت نداره تو غلام جور کنی ماشینری منم کار کی چیزا من و یال حتی که او کارای ذهنی رم کسته درو ماشین منال شما ارتفیشال اینتلیجنس وش کردن یال خاص طور پر چاینا کسته تمام کارار اتوماتیک کده از پیش مثلا کسته دنوانی چیپ لیبر کسته درو مکده یال کسته تمام کارخانه تو کنال ما کسته ویدیوای نو شرکت تو کی مردم مور از بلی خاص طور پر کارخانه گاڑی کی جوړ پورا پروسس شکسته اتوماتیک است پوره ايش کسته روبوټیک آرمز است که مردم خالی د بیرو ششته زیر کمپیوتر پروگرام تمام شي کټینګ شي ویلډینګ شي رنگ شي تمام شي حتی که پروگرامینگ شي تمام شي کسته زیر ماشین مشه دیگه امزو خاطر پرودکشن از بالستم خاطر خود چیپ کسته درو پرودوس منم خاطر خود دنیا درو قچ مقابله نمیتن پس ضرورت نداره که مطلب تو کسته غلامیش نمیتن تو خن یک تکنولوژی ما دو چیزی که مذهب درو ختم نمیتنه تو تکنولوژی ما دور کسته درو اوره ختم نه پس تو تر گفته میتن که او زمان مردمایش کسته دیگه او زمان کسته اکانومی شي تقریبا کسته سیستم شي نمی تر بوده عموما پوره دنیا کسته رواج بوده خرقه چه مقدمه مختلف بوده و استیستی کسته اخلاقیات کسته مطلب اونا یک خاومی دیده که یک مو گوت دور جور کنه گوت معاشره جور کنه که منیش غلامی نباشه منیش کنیزی نباشه انسان پورش برابر باشه لیکن او باید کسته ورتو باید تایم بده اگر او تر مو قبول کنی او تر پریزم کسته قابل قبول از خاطر ازی است که ما مفهمم که یار آن او زمان اخلاقات چه مختلف بوده اقتصاد چه مختلف بوده اور تایم که مطلب مردم از لحاظ تکنولوژی ترقی کرده از لحاظ علمی کسته ترقی کرده مطلب اخلاقیات مردم بهتر شده و چیزا شده باز امزو خاطر یک بلوک چیزایی که اگر مو پروگرسیو قبول کنی باز مونږ یک بلوک چیزایی که دوری حضرت محمد بوده بریز مو کسته قابل قبول نی و دور کسته چای که بیشک اونا کسته پرکتیس میکرده پس امزو خاطر اون مردمایی که میگه یار مو سنت حضرت محمد 100% کسته بلیش عمل کنی اون مو اینمی جگه کسته مسائل رو بدنش که مونږ یار او زمان که بوده اخلاقیات مختلف بوده اقتصادی تقاضایش مختلف بوده قد از مو کسته مو نمیتنی و قرار که اونا کده او دور کده بریز مو کسته او دور شنه چرک او زمان مالی مثال ما کسته غلامی یک مثال شده ما بریزی پرشاوش ته بیس میتنم یک گلوگ اکسپیکتای دیگه شم کسته واز میتنم لیکن ما خالی کمی دور کسته کب میزم تو خفر مثال مو حضرت محمد کسته خو مطلب اگر د منی خاندانی نبوت کسته کنیز بوده و غلام بوده پس مو گفته میتن یار مو بلی سنتی اگر ما باش ما خو ما بلی سنت امام خمل ما بلی سنت بیبی خمل یا ما بلی سنت پیغمبر عمل پس ما کسته میتنم بور مردمار کسته بیگرم دیگه مردمار بخرم دیگه بزور کنیز خو جوړ کنم بس قد شهر کار کدی بس مردمار غلام بگیری بس قد تو ار کار کدی نار ظلم کدی بلی ار جبر کدی کوشتی زنده اشتی
مطلب مال ته کوم ترکستورنګ گاڑی خوري دل تو مرزی تو نه خاستی ټیراش کنده کد پورتاو یا د کباړ کنو شرکسته دیگه خو چرک مال ته است یا قد سایکل خطور کارمنی و زمان خو مردبان میتر بوده دیگه مطلب گفته یار ما سایکل از ما گاڑی و زمان سایکل گاڑی نه مطلب گفته خر از ما گوړه از ما گاو از ما مطلب کسته نی قص شطور دارم یعنی قص کنیز دارم یعنی قص غلام دارم یعنی قص درخت دارم یعنی قص باغ دارم مثال میدم دیگه اور کسته د عنوانی ایسیت خو مردبان کسته حساب میکرد دیگه امزو خاطر کسته تو باید اینی چیزار کسته تو بشنی کسته تو سوچ کنی که مو کسته اگر نال ما دوباره کسته بخشش باشه تمهیدار ما کسته کدم از خاطر از گبی خواب فروشیر کدم نه گب خواب فروشیر کسته ما اصل میخواست جواب بدم لیکن یه اکسپکتار ما کسته از خاطر از واس کدم که مطلب شما یک بیکگراند داشته باشین تا که نال مطلب مو دوباره دیگه اکسپکت کسته گب دی نال تو نال مو منی مذهب کسته خوازرق اکثریت شیعه دیگه خو منی از کسته علما کسته تمامیش کسته مخان مو دعای ظهور امام زمان رکسته علیه السلام رکسته مو میخانی که مطلب دوانی که مطلب امام زمان کسته ظهور کنه و مو کسته بوری یک در لیدرشپ امام زمان کسته مو کسته یک منی پوری دنیا کسته یک جامعه مهدوی کسته جوړ کنی یک جامعه جوړ کنی که منی زو کسته عدل انصاف باشه پوری انسان کسته منیش کسته برابر باشه و ترقی انسان کسته منیش مکسیمال اسلامی گبا کسته منی زو زده مشنه دیگه تو قانون اکثر جامعه شیعه مو توخونی امزی آزری کمزور امزی آزری نحیف کسته کیار کسته شمور خواو میده که مو کسته ازرجات خیلی چیز نه ازرجات خیلی ریزه سی دنیا مو درو میگه مو پوری دنیا را کسته چیکار کنی جامعه مهدوی کسته جوړ کنی مو پوری انسانیت در تو وقت که از یک آزره ارتو منی که مطلب پوری دنیا را بدلی کنه پوری دنیا را کسته نظام مهدوی منش پیره بس اور تو خوف روشی نمگی لیکن تو یک وازرر توقع که یک زمینی که واقعا او کسته باکل چون زندگی کده بعضیا با کوابش لا زندگی کده بعضیا خودون چتا اونج پیدا شده که تهنوز کسته بلش آزر است تو یقین تو نمایی که گوروز اونج کسته دولت یازرگی بای حکومت یازرگی بای یک چیزی که پرکتیکلی ازی پیشم کسته آزره بوده همیشه بوده صرف برای یگو 1.5 سال است که از دست آزره کسته رفته و اورم کسته یک دورانی وقفه کسته که دوران 80s کسته و اوایل 90s شما خبره پوره اختیار آزره بوده زرجت پورش بوده صرف اندیکلیرد حکومت داشتن دیگه پوره آزره خودون چی کسته حکومت مکده بله چیزی کسته نه اونجا وو بوده نه مرکزی حکومت بوده دور شوروی کسته حتی کسته حکومت مرکزی حکومت نبوده اونج کسته مردم خودون چی بله کسته حکومت مکده و یا تو چی خبر کیال درو نموشه و تو چی خبر که مطلب 10 سال بعد 50 سال بعد 30 سال بعد سیاسی سیچویشن دنیای تنش نکی آزره کسته و صاحب خونده و صاحب حکومت صاحب دولت چنی خو مطلب صرف بلی آزره دیپند نمونه خو بلی سیاسی حالات دنیا من صرف فی الحال مطلب اس خاطر از درو مشکل درباره اس خاطر سخت کی مطلب او طاقتای کټي دنیا هم و طاقتای ریجنل ولا هم کسته خلاف ازي است مثلا کسته ریجنل ولا طاقتها مثلا كسته مثل ایران وری است مثل پاکستان وری است اونا خلاف ازی گبست دیگه تو نمیتونی کسته ازر نمیتونه بور قدودن کټه ملک همسایش کسته جنگ کرد و سوپر پاورای دنیا کسته که مثل چین است مثل روس است مثل امریکا است اونا خلاف ازی گبست دیگه تو ازرخ نمیتونه بور خلاف امریکا و چین و روس و پاکستان ایران تمام شکسته یک جای کی پوری دنیا کسته خلاف تمام شي استادشن لیکن واقعا است که تقاضای دنیا میتونه بدلیش نه و موم خاطر برای زو روزی که آزره بدلیش نه برای زو روز تو باید تواناییش داشته باش پتانسیل داشته باش امروز خاطر وقتی که د 80s و د اوایل 90s آزرگو تقریبا خود مختار بوده دیگه علاقش دگیرش خود چی بوده حکومت دگیر خود آزره بوده لیکن آزره صلاحیت حکومت جور کدور نداشتن او زمان صلاحیت دولت جور کدور کست آزره نداشتن ساختارش کست نداشتن امروز خاطر کست نظرجات از دیس چی کست واپس از دیس آزره سلیب کرده خاطر از که نداشتن پتانسیل نداشتن امروز آزرگو کم درو پتانسیل چی جور موشه چرک از خاطر از که آزرگو درو سیریسلی درو سوچ نه فکر خورمونه امروز خاطر ما کس بار درو ویدیوشم که پیشنهاد فهم کی ما درو که تو متبالی د عنوان یک قوم مو کسته فل امزو قدیمی ترین طریقه کس مو درو کاربار نی ما من پاپس ولا من متبالی حصے تجارت جهانی جور نشده مثل دنیا که دیگه دنیا درو تجارت نه مثل موضوع ور تجارت نمونی پس مو امزو خاطر نمیتونه فی الحال صلاحیت نداره که دولت جور کنی چرا که مو
نی قد دنیا که مثلا طرف رفتار همون مو د زور رفتار که است نی بزمزو خاطر که است آل تو مقدمه قضاوادی خو نه یک پراپر یونیورسیتی داره نه گو پراپر مدیکال کالج داره مدیکال اسکول داره نه گو انجینیرینگ اسکول داره نه کارخانه داره نه کمپانیا داره نه گو بانکینگ سیستم داره دیگه تو کنو دیگه هیچ چیز که است او انستیتیوشنی که تو ضرورت داره برای دولت سازی ملت چیست دولت شنیه مو کست صلاحیت ملت سازی بوده آلریدی حاضر ملت شست دولت زغول غیب اونو پتانسیل برای جور کدوش کست در برش مو کست کوشش مو گو چیزی در اون نموگی که ما پروی دنیا کست یک جامعه مهدوی کست جور نه خو علما مردمایی که حتی که دعوا کردن مثلا که است ما خلاف از گبانی است ما خوش دارم مطلب ما خلاف ایدئالیستیک چیزانی ما ده حمایت چستم این مردمان که توی خواو نشوم یک چیزی که میدی اونا تلاش نه کوشش نه برای بهتری شی منم 100% میرسه گفتم نو فیلیر چانس فیلرش 95% است نه مثلا من ایران که سموتون ولایت فقیه انقلاب شمات دودن ولی فقیه آماده توال دولت شکست خالی امام خمینی وری گودن ولی فقیه دیگه زمانی تشیع برو بدر شدو کمز که ما گردر خطونم مرخ معلوم نمشه یا مثلا آیت الله خامنه‌ای وری که است خو بسیار مطلب از لحاظ شخصیت و از لحاظ رتبه و از لحاظ چیزا خو بسیار سنگین شخصیت مقابل زخ ما گودن دیگر خوش نمونم که ترکیب بایا دیگه ما خو گفتن نمیتونه که مطلب بایا نه لیکن فی الحال امید دودن سنگین شخصیتم که مطلب سنگین وزن شخصیتی که آمدن دنوانی ولی فقیه کسته خالی امروز دمانی ایران کسته اون گمو مطلب انقلاب از مو تا انقلابی ما مهدی دیگه مطلب ور مگمو دونج مرسی گولش کسته دونج است لیکن شما تو کنه امروز دمانی نمزو جامعه کسته شما تو کن که خودی منی خود ایران کسته خوش متوقع که اسکورت سرویسیز خاطر د کجا رسیدن و حتی که د عراق کسته د چیلی ول رسیدن و حتی که مثلا کسته امروز د دبی کسته شما متوقع د کدام سیچویشن رسیدن یو گباس که ما نمیگم درم ما نه ایران رفتم نه عراق رفتم د دبی رفتم لیکن نو در برور نرفتم سرویساش خبر نیستم د بارش کسته لیکن از بس که د بارش گپ زدم شه از بس که د بارش گپ زدم شه اینه که ما درو گپ میزنم خود ایرانیا کسته درو گپ شمست و او معاشره که مطلب مگم یار کس مورم د انقلاب مهدی میرسم شما تجارت چی تو کن گب زمانی اینی مطلب ما تو خنال یک چندن ترمینولوژی استعمال که ترمینولوژی زمانی ترمینولوژی خود مردم است که اونا انقلابی است نال مگم اقتصاد رانتی شما شاید شیندین یا مثلا گبی آغازاده ها گدرو گب شو زدم شو و مردمایی که انقلاب کردن اولتا از نه کسته درو کسته پرایویت بانکا کسته درو جورنن و زمینار کسته د میخرن کسته بلدینگا کسته درو منیش کسته جورنن دلار میخرن دلار کسته سودانن امین نیوزار که میدن که امروز ما مذاکرات نمونی دلار تام شو بال مشه مردما کسته درو پیساش لوزن ما یعنی مطلب گب زمانی یعنی گب خودونی از ناس کی و یک زمان مگه خود درو مذاکرات میشه مردمای بشارگو مگه یار خو مینال کسته دلار تام پر ریال کسته چیزام شه یا فرم مثلا مگه نال مذاکرات درو شکست مخره بس امی که مطلب مردم انتسپیت نه که قیمت دلار تام یا بال مردم بریزی که مثلا فایده کنه یا مثلا پیسې خلوز نه کنه مردم چیکار نه بچارگو کسته مور که موتورسیکل دارم مگه موتورسیکل های خور بردن یک قیمتی که بوده از ریل قیمت ارزان تر فول ارزان مردم برده سودا کرده گاڑی های خور مردم سودا کرده ولی سودا کرده زمین سودا کرده خاتون طلا سودا کرده که هر مبر سودا کنی بور کسته طلا دلار بخری که مثلا کسته قیمت از درو بال مور وزو تو اون که مذاکرات شکست مخری یا مثلا گبی مذاکرات میشه بنیاد زو دلار واپس تام بر یا تومن تام بر مردم واپس سودا کدو شروع امی مطلب خوف نه امی مطلب دروم تام شه بال شه مردم بچارگو دلار میخره سودا د خریدوم تاوان د سودا کدوم تاوان یک گاڑی سودا کدم دوباره که ما من بازار تو قیمتاش بال رفت که ما تو اون که مثلا موتورسیکل قیمت بال رفت یک دفعه موتورسیکل سودا دیگه دوباره خریدن نمیتر دیگه اگر که مردم اولی داشته اولی سودا کده همزیاله کارا کده پیسې شم رفته اولی دوباره خریدن نمیتن دیگه تو کوم مردم کس یک زمان که مثلا تنخواه داشته قیمت تومن کس تا بر ما خود گب خودون چه مو که مرافتی یک زمان قدزو چیزی مثلا مو کسته افتی یک دفعه گوشت خریدم میتن استمگال مو کسته دو هفته بعد کسته بایله یک دفعه گوشت خریدم میتن بعضیش میگم ما یک دفعه بایله گوشت خریدم میتن خود تو اینی سیچویشن مردم است که تو کنو دیگه تو باوجود از که اینی گبا مطلب کسته زدم شنال خو ما کسته دوباره مطلب یک نارمل چیزا بود که مطلب ما گفتم که تو کنو مو مردمار یک خوای سودانی دنامی و حصه قدیم و حصه مذهب ما خلافش نیستم لیکن
باز امو اور مو کست ایلاجیک نموگی اور کست مو بیوقوفی نموگی لیکن یک مردمی که واقعا کست بیچارگو درو سوچ نکیار مو کست دیگه از پشت یک پاسپورت و از پشت یک شناخت کارت و یا مثلا که طور پرمی آذره که امروز کست دیروز کست بیچاره پایلٹ آذره که در ایران بود در مشهد کست پایلٹ بود دیگه بیچاره منی پیشنه حکومت افغانستان کست بیچاره میخواست مهاجرت کرده در ایران شده دینوان پرا کست عدالت شی مطلب شیر مگیار مطلب مو کیس پناهندگی است قابل قبول نمونی تور کست واپس د افغانستان برم ما د افغانستان بر خو مرموکشه گزوګ د ما د طالبان برم مور خود خور کست بلیغ پټرول می د غول روډ کست خود خور در میده یا گازر کست دیگه مطلب تو توخ کنه ما میگم از او که آذرگو بیشتر پایلٹ یک قوم که بیشتر خود خود در بده مجبور شده دو لیول که بیرش در بده یا مردم 10 سال 15 سال که در اندونزیا میشن انتظار نکی که اونار بیچار استرالیا ببره دو لیول میرسه که اونا که ناامید میشن مر خودکشینن که یا میتر آذرگویی که دمانی کویتا بودن از کابل بودن کویتا بودن وشنن که بیچارگو بار زندگی در کابل که جور نه یک 15 سال بیچارگو رو مهاجر میشه کویتا جور نه واپس شیر برو در نمون جراینا دیگه توخ کنو بار مردمار مستقبل شقچ کی بازی میشه موم مزی چیزا که مردم نجات کنه مردم خودکشی نکنه مردم خودت در نده مردم که مستقبل تبانش مستقبل ولتاش تبانش نه از خود یک ملک داشته باشه از خود یک وطن داشته باشه دیگه موچ از که کټک گپ خونه میزنی یعنی قضریزه یک بیسیک انسانی حقوق رو مکسه درو گپ میزنی این که انسانی آذره دینوان یک انسان دینوان یک مثل دیگه انسان آوره که از خود یک ملک داشته باشه که ضرورت نشنه از خاطر شناخت کارت از خاطر پاسپورت که دول کنه یا فرمسال از خاطر تعلیم که است یا از خاطر یک زندگی امن که است یک نرمال زندگی یک نرمال انسانی زندگی ما نمیگم مور دوانمون که پوره انسان که است برابر میشه مو مثلا اگر هزارجات جور کدیو که است اور مو رنگی پاریس ور جور مون یا فرمسال که است نیویورک ور جور مون یا فرمسال که است توکیو جور نه مو مطلب نرمال آذر که است زندگی شو امنی آذر که است یک طبقاتی تقسیم ما توقعونمون که مثلا طبقاتی تقسیم ختم شنه امیجین مونم که مثلا یک آذره یک طبقاتی ملک موشه مثل دیگه ملک آوره کدام ملک است که طبقاتی تقسیم نشنی است آذره مگر شد مای منیش یک الیت گروپ مای و او زردی ملک هم است ما که است فیور از است ما نمیگم مطلب بعض خاندانا که است بیگره لیکن ما میگم چیزی که است بعض مردم گبی سوشالیسم میزنن که مطلب مردم پوریش که است برابر باشه ما نه ما که است وقز مطلب چیزانی نادان نیم اور ما که است دنوان خوف روشیم ما میگم برای هر ملک تو ضرورت داره یک گروه انسانی که تو ضرورت داره که اونا که از لحاظ علمی از لحاظ وسایل از لحاظ چیزا که ریسورسز طاقتور باشه و اونا هی که ملک که پیش مبره لیکن تو که باید حکومت فرض حکومت است که اونا نه لکه اونا که بلی پوره وسایل و قبضش نه که دیگه مردمار چانس بال رفتو نه تو باید که راه فرض حکومت است که راه برای هر انسان برابر کنه راه برای هر انسان برابر کنه که اونا که سوشل موبیلیتی داشته باشه که اونا که زندگی خود بهتر از منی غربت که برو بدرشن رول حکومت است که غریب نمونه غربت ختم کدو که است لیکن رول حکومت نیه که تمامی رو برابر کنه چرا تو برابر شدن نمیتونه و او که ملک پس رینه دیگه نال مثلا که شما کوریر توکن ساوت کوریر توکن نال مثلا او سامسونگ که خاندان دامیننت ونه بلیش که رنه مثلا هاندای که خاندان است که درو رنه آلمانی خود امریکا توکن گفتم که طاقت و چیز دولت و ثروت پیش یک محدود طبقه چیز است لیکن اونا مطلب شی نیست که تو غریبای تو زیاد خوری نه بس فرض حکومت اون منجست که غریب را که باید که اونایی که خانه نداره باید خیال بیل اونایی که مریض است اونایی که معذور است اونایی که مثلا ضعیف هستن اونایی که تعلیمی مردم صحتی مردم روड برای مردم که مردم مواقع روزگار مردم برای که برو بدر شدو رول حکومت نیست که مطلب پیسر که تقسیم کنه مردم که برابر کنه چرا او تر که معاشره که تو میزنی تبانه بعض مردم است که نه نادان است جیغ مزنه و یک دو دنه انتلیکچوالای که مزول یک دو سه کتاب خواندن یک چند اخبار خواندن بخشش باشه ما لفظ که استعمال چرا اونا صحیح فهم ندارن صحیح چیزا ندارن اونا از یک ایدئولوژی که متاثر میشن لیکن خودون چی حقوق فکر نمونه که یار واقعا معاشره را که انالایز نمونه که واقعا بفهمه چطور شما تو که دیگه علی منیزو که
هر معاشر که شما توخ کنین این طبقاتی تقسیم مای منیش کسته اونایی که دعوای محتویر منه مثالی ایران دادم اونایی که چیزا که گفتم مو سوشالیسم میریم و چاینا شما توخ کن منیزم کسته گروه کس پیدا شد من روسم پیدا شد اون مردمایی که درن دی خلاصه کسته تو او در جامعه تو پیدا نمیتونی که منیش طبقاتی تقسیم نباشه پس تو نمیتونی طبقاتی تقسیم ختم کنی همزه خاطر کسته لیکن اون مردم دیگه امور د گوشاو کس خوب معلوم میشه ها زین کس خوب معلوم میشه خان کس مگهانان باید تمام انسان برابر میشه ما مر پر انسان کس برابر میشه لیکن د حقیقت کس او نزدیک نیت و حقیقت کس دور به هر حال مو درو گب میزنی مو درو گبی پوری دنیا رو نمیزنی مو کس گبی یک مردم رو میزنی که مردم مظلوم بودن و لیکن اون مردم مظلومیت چی یک کنیم 100 سال است 200 سال است زی پیشونا مظلوم نبودن اونا که از خود سرزمین داشتن از خود اختیار داشتن از خود کسته بیشک مطابق تر مدرن دولت ملت نبودن لیکن از خود داشتن مطابق یک نظام داشتن یک چیز داشتن از خود یک طرز زندگی داشتن دیگه اون مردم کسته دوباره میخواه کسته بورن لیکن این دفعه کسته میخواه مثل باقی دنیا اور کسته یک جدیدتر دولت داشته باشه جدیدتر ملت داشته باشه که حتی اگر دیگه مردمان باید کسته شهریش جور شنه اونا کسته ایکوال باشه و اون مردم کسته خود یک بعض چیز است که بریز نه که یک لیول اخلاقیات کسته بریز نه کسته یک مقیاس بریز خود که اونا قبول در که منیزو غلامی کنیزی به شک از اسلام باشه اونا کسته منیش قبول نیست منیش کسته شهریت برابر کسته برای تمامی کسته چیزا میشه منیزو کسته تو یعنی که مثلا تو بگی منیزو مذهبی تعصبات نه یک مطلب تعصب شخصی است که مثلا تو در خود ختم نمیتونه که مردم بگیر شخصی تعصب لیکن د لیول حکومتی باید کسته مردم نمیخواد که مثلا بگیر مثلا یعنی حکومت منی هزارستان یک حکومت آمده این حکومت کسته صرف شیعه کسته میخواد اورم صرف شیعه 12 امامیر میخوان اون نیه مطلب حکومت کسته د کار ندارم مثلا اگر تو شهریش هستی تو میخوای شیعه 12 امامی باشی 6 امامی باشی 4 امامی باشی 7 امام کسته تو داشته باشی 8 امام تو قبول داری تو میخوای سنی باشی تو میخوای کسته یگو مذهب یگو چیزی دیگه داشته باشی تو مذهب نداشته باشی حکومت دزی چیزا کسته کار نداره حتی او زمانی که تو قانون میدان کنی تو که فرم سال قانون که تو میدانی که فرم سال تو برای دیگه کسته نقصان ده مش یا برای ذات از خود خو یا برای فامیلی کسته چیزا مش خو قانون هر چیز داره او که تو میدان کنی تو عالم دین باشی او که مثلا تو یک انتلیکچوالی کټه باشی یا فرم سال تو یک ریزه مزدور و شرکت باشه قانون که میدان کردی حکومت است حکومت از خود قانون گرفت دیگه او مطلب هر کس که قانون که مطلب حکومت برایش جور که مطلب فالو منه برایش تمام شد مطلب ایدئالیسم کس این قصه ده و این تو اون یکو مو گو جیب غریب کم نمیزنی یکو تر چیز است که در پوری دنیا داره مش روزمره کس داره مش خب دیگه دوستان ما دوباره کس سمرایزم گپ کس دور دراز میشه من ایزی کس تو خو مو دو چیز کس منی معاشری از موستنه یک است که مو میگار اکثریت از مو شیعه است و د بنیاد شیعیزم کسته مو عقیده داره که مثلا کسته امام مهدی علیه السلام مایه و مو کسته یک حکومتی مهدوی کسته منی پوری دنیا مایه تو خیلی یک ایده کیر مردم هیچ کس نمیگه خوف روشی لیکن مو آدمایی که کبار تبلیغ منه اونا کسته یک مردمی که مثلا نام یک نارمل حکوم مو ملت است مو صرف یک دولت داره بریزو کس مو باید پتانسیل خور جور کنی پتانسیل دولت جور کنی و باید از کجا شروع کنی و درباره ایزو که اونا درو غور نه فکر نه قدیری گفتگو نه اونم که مونم یار مو سبار مونی معنا اون در لایف تایم از ما مشه میتونه دو نسل بله میتونه د دور از ما هیچونه ما زنده باشیم بینگرم میتونه ما زنده با بومر یک نسل دو جنریشن شونه سه جنریشن شونه 4 جنریشن شونه 5 جنریشن شونه لیکن مو موگی که اگر مو طرف از غور کنی فکر کنی استه مو کست د اونچ کسته میرسه اینال مثلا ای چیزا کده آقای مهدوی کده مطلب بریز مقابل احترام دینوانی گازره کسته گبایش کسته قابل احترام و حق داره که مثلا بوگه اظهار خیال کنه مطابق عقیده چیزی خو دیگه لیکن مطلب اینا دینوان یک عالم دین مطلب کسته بری مردم یک مایوسی والا کس چیزا نمیگه یار این مردمایی که د استرالیا کسته د شهر ډینډیران کسته نه که لیټل بامیان کې جوړ کده گپ شیر زده ای کسته بیوقوفیه دیگه ما میگم آقای مهدوی کاش که شما میمادن کم دنیا رو میگشتن ما کسته شما رو نشون میدادم
منی نمزی امریکا کسته شما کسته منی نمزی جاگه که ما میشنه که 45,000 آبادیش داره این منش کسته مردم لیتل ایتلی داره یک ریزه جایی که مطلب مردم آبادی جور کرده از خود کسته جور کرده مردم همی جگه کسته از خود گو ریزه اسکاتلند داره گو ریزه ایرلند داره دیگه توی گو حتی اونایی که چیزا بدن نامش چیز است یهودیایی که اینجا مادن اون از خود کتا زایون پارک کسته جور کردن برای کسته تو اونا هر کدومی که اینجا مادن اون از خود ریزه ریزه جور کرده و هیچ چیز منی مغرب کسته یهو کتا گب نیه جور نه هر مردمی که مهاجرت کرد مهاجر دیگه اون از مثلا کسته از یگو کسته اکسفورد میشته اون که اینجا مادن اون کسته از خود یک اکسفورد جور کرده و مردم از یونان میشته یگو ریزه شهر ایتلی میشته اون هم جماعت از خود خم دمزو نام ده اینج کسته اینجا جور کردن مردمی که از هر سایر دنیا آمده حتی که اینجا شما که بورین شما کسته شما چاینا مارکت ملام شد ده هر جای ده هر کட்ட شهر ملام شد شما در نیویورک ملام شد سان فرانسیسکو ملام شد ده هر شهر کسته کட்ட ملام شد حتی که مردمانی که از لیتین امریکا ماده خلاصه چرکی ملک مهاجره زر جایی که مردم ماده در نام اینجا کونا جایی کسی اینجا نو جایی کسی آباد کردن مردم جور کردن مردم از یوروپ مادن در یوروپ مردم از ایشیا مادن در ایشیا کسی برای کسی جور کردن یه گو کट्टा گپ کسی منی زینی هستم دیگه همزو خاطر مردم را در بنیاد زی به خبری از ما مردم را بگم چرکی ما خبر نیم اگر شما گو کار کردین و که دزین از ما جور نماد شما بیوقوف هستین در نظر از ما کسی یکم شاید مناسب نباشه مطلب خاص طور پر از یک عالم دین دیگه ما و دویم گپ کسی این حال ما شاید پارسال بود مطلب مو در یک کلاس سایکولوژی کسته داشتی و پروفسور کستم گفت یار اگر شما مثلا کسته سالی 100 دنا ایده داشته باشین اون مثلا کسته ما کوشش خود ما جنریت کنم ایده مطلب یک استاد ریز لول استادم شروع در کلاس کسته بچای دخترای نوجوانم مطلب ترغیب میده که شما کسته ایده که جنریت کنین کوشش کن ایده نوٹ کن و کوشش کن که قابل عمل شنه ممکن خورج قص ایده مات کوشش کن شira پرتونه کنی تنه کن که مطلب چیزه ما کسته خود ما گول دارم که مطلب ما سالی 100 دنا ایده مثلا جور کنم ما خود ما کسته زیاتر دبری چیزه کسته خوش تر که نو بازی جور کنه ما کسته پارسال کسته گپش میزد مطلب ما کسته 100 دنا بازی کسته ما تر خیال شما د ایده شما ما کسته جور کردم از منیزو کسته یک دو دنیش کسته ما برای المپیکس کسته برای چیزه کسته کمیتی که المپیکس منه نو گیمار منی المپیکس کسته شامل که ما برای زنا کسته رای کردم که مطلب یار خوی نی نو بازی است اینی میدانه کسته یک نو بازی منی المپیکس کسته چیزش نماینی بازیار کسته ایجاد کردم مثلا تو اونگه خو ما مثلا یک 100 دنا ایده جور کردم خو 100 دنا ایده وردم از منی 100 دنا ایده کسته ما یک دنی شرکسته بلش کسته او سیریس کار کردم که ما د وجود وردم د اگزیستنس وردم خب پس ما یک دنه خیال وردم که او کسته قابل عمله یک دنه خیال وردم که کم از کم ورد وجود وردم یک چیز خیال بود نه اگر ما مطلب خیال ما د ذهن ما مطلب باریزو نه گپ زدم نه ریکارد کردم نه بیس کردم نه کوشش کردم خب ما مطلب زیرو کامیابی دارم دیگه لیکن اگر تو فرض مثال خیاله تو دوباره زو میگری گپ میزنی تلاش نی کوشش نی نو ایده او ریفاین نی بهتر نی تو نی خو کدام میسیج پرکتیکال کدام میسیج پرکتیکال نیه بس تو بعض چیزا برش پیدا نی میتونه اگر فرض مثال ما 100 دنه خیال دارم یک دنه شر اگر فرض مثال ما قابل عمل جور کنم خب ما مطلب 1% شو کامیاب شد دیگه بس ما کم از کم یک دنه کامیاب خیال خود دارم در مقابلی از اینکه مطلب ما زیرو خیال داشته باشم خب یک دنه از بلی زیرو که خود زوره دویم شما سوچ کن که مطلب اینجی میلیونا دنه آزره نو میلیونا دنه آزره کسته از منی از میلیونا ایده خبرو بدرم شد دیگه ما خب میلیونا ایده میتونه ناکام باشه از منی از کسته میتونه 5 دنهش ایده 5 نفرش کسته کام اتر ایده بدر کن که قابل عمل باشه خب بس تو 5 دنه ایده درې نه دیگه اگر مو مردم مایوس کن یار شما تو وانشون بیوقوفین شما اهل دین که شما هیچ کار کن شما خالی بیش دنیا شما را چیز داد شما مترکنین یا فرضاً شما را اگر علمای دین را گفت خو اینی ترکن بر نماز بخوان بر روزه بخوان بر چنده بدین زکات بدین بر بریز قربانی بدین بریز قربانی بدین اینجا احتجاج کن اونجا احتجاج کن اینی ترکن بس شما کامیابین نه شما خودون شما عقل ندارین شما توقع ندارم که شما گو کار بکنین مطلب چند میلیون ناظر تمام شی بیوقوفه تمام شی کسته عقل ندارن که گو کار بکنن و اهلیه گو کارم نیستن و چند میلیون حاضر کسته
بلش ما کست ترست نه بتونم هر خیالی که اونا مونن خیال از نه کستانش فالتوی اگر اونا مثلا گو خیال نکیار مو بور بلیم زی مردم از مو مهتن عمل کنه مو خو یار خیالش مو فالتویش مو کست تامشم کست خوف فروش است تو یک نرمال استادی نفسیات مردمار چطور بده شاگردای هم غیر شما خیالای کست چیزا کن کوشش کن بلش عمل کن شما میتونه هزارات خیال داشته باشین تمام شکست ناکام شدن نه مطلب ناقابل عمل باشه لیکن از منی یک دو دانش داشته باشه اون مش میتونه زندگیش مرجور کنه اون مش میتونه برای شما که است شما رو چیزا کنه که شما از منی کراود یعنی از منی مردم شما برو بدرشن آوتستندینگ باشین گفت گفت زبان از رگیم یک سر و کله از سر دیگه که بلندتر شونه یک دو سه ایدیاش میکسته دیگه لیکن مو یک عالم دینه که مطلب او کست مردمان مگه شما اگر میلیونا مردم هستین شما هر خواو خیال که دارین خواو خیال شما بیهوده شما قز نلایق مردم که نه سه گو چیز سوچ میدنین نه گو چیز عمل میتنین نه گو چیزا میتنین شما پورشم که است نلایق و بیوقوف مردم هستین خب شما سوچ کن آیا میلیونا از را تمامیش که است بیوقوفه یا مثلی یک استاد نفسیات دوری که مثلا روی دروش که است گو 25 دن شاگرد شته و بله پریش اعتبار دارم یار شما 20-25 نفر کشیدین دختر و بچه زر جایی که آمدن در بیکگراند که آمدن ما بله تمامیش اعتبار دارم تمامیش میتونین از اتر خیالا هزاران خیالشون فالتو باشه لیکن از منی هزاران خیالشون یک دو سه دنش برو بدرشن که زندگیش مور جور کنه یا میتون زندگی او خیالش مقدر بعض اوقات خیالی بعضیش مقدر خوب شی باشه که او بهتن شاید زندگی خاندان چمور بدلی کنه و حتی امکان زیر داره که زندگی مردم شون بدلی کنه یا حتی که زندگی انسانیت داره بدلی کنه دنوانی مثال ما شمور کسته میدم ما کسته بخشش باشه ویدیوز ما کسته 51 منیت شده ما کوشش نمیکسته مختصر شدم یه آخری جواب را کسته میدم تو خو انسان ها کسته همیشه خیال داشتن که اونا کسته پرواز کنه ما یک مثال عملی که شما همیشه شیندین ما کسته شمور میدم دنوان خیال دیگه همیشه که انسانات تو میگه پرندار تو میگه گفت خو شاید می هیچ طریقه پرواز باشه لیکن خود انسان کسته نمیتونست انسان ها کسته نمیتونستن دیگه تو خو شما خود چم خبرن که انسانیت کسته 6 میلیون تا 12 میلیون کونه است دیگه حالی مطلب ما خالی شما تاریخ انسانیت در کسته در وگب میزنم دیگه 6 میلیون تا 12 میلیون تو منی از این 6 تا 12 میلیون انسان کسته ناکام بوده همیشه که اونا تصور میکردم گفته یاره اگر اگو چیز که پرواز بیتنه او یا کسته باید خدا باشه چرا که گاه زمان کسته خداها از نکسته پرواز میکرده شما کونه بوتار که شما توخ کنه منیش کسته بعضی پروردگارها از نبوده بعضی خداها از نبوده بعضی چیزا از نبوده که مطلب اونا کسته قابل پرواز بوده پس بعدن کسته انسانا د چیزا میرسه که یارو تر مخلوقات میرسه که مخلوقات خیالی بوده که اونا کسته میتونه پرواز کنه مثل کسته شما شیندین دیگه درگن مثلا گفته که مثلا اژدهار که مفته یارو تر مخلوق است که مثلا کسته او میتونه پرواز کنه و او کسته آتیشم کسته داشته باشه دیگه شما منی فیلم ها منی چیزا کسته جدید و تصور میگن که اونا تصویر کشی هم منه لیکن شما تو کن او اژدهار مطلب یک اژدهار چه قص کټه میتونه باشه لیکن حال شما د مقابل زو بی باون والا جزار توخ کن سایز ش توخ کن اگو اژدهار میتونه باشه دیگه یک زمان مردمات تصور میکرد که خو اگو اژدهاری باشه باید پرواز کنه که حال بی باونار توخ کن سایز ش توخ کن چه قص کلان و از اونا چیکار میتونن او بام که اونا کسته برش برو یعنی حال مثلا بمای ایتم بام ولا شما تو اونا شار قشار میزنه منیش چیزا میتونن یا گودنا اژدهار اموتر شما تصور میتونستین که پر شار درد بیتنه تو نمیتونستین گو جاندار خو نمیتونست کسته منیز با پس تو یک چیزی که مردم یک زمان مفتیاری باید گو معجزه باشه گو جاندار باشه گو چیز باشه که او خدا باشه گو جاندار باشه که او انسان صرف منی ایمیجن شي باشه تو خیم روز مردم آینگ رم تر بال ندوری اسمان و قص کلان آینگ بس بابو تر منیش بام برو درن که مثلا پرشار کس مثلا خون روی دروش شین ناگاساکی زده دیگه 70 سال پیش مردم ای تر تنسته طاقتیال شما تصور کن که مطلب چیکار میتونه کنه خب دیگه لیکن تو خن حتی که د دوری میډیول ایجز که استمونه د دوری مثلا که است یک گازی لیوناردو داوینچی شما شیندین دیگه نام شي دیگه اون تو کنه مثلا یک از بهترین مغزای
انسانا کسته که در دوزو دور کسته منیش بوده او کسته تقریبا 500 دنه اسکیچ کده 500 دنه اسکیچ ها کده که مثلا مو چطور میتن پرواز کنه مختلف مدل‌ها سوچ کده 500 دنه اسکیچ داره که سوچ میکرده که ما شاید تو ماشین جور کنه که بلی زو انسان پرواز بتنه لیکن ناکامی خاطر چی بوده که مطلب معیار پرنده رشته ده و در زو والا استایل که است انسان پرواز نتونسته تا هنوز مطلب یالخ میتونه گلایدرز است لیکن طور پرواز گفتن نمیتونه چرا تو گلاید نه دیگه پرواز و گلاید منش فرق دیگه نال تو کو زیره پرنده تو گلاید میتونه لیکن تو پرواز نتونسته انسان تو کن آلو تقریبا 30,000 لفظ که است لکایی که خو ما چیکار کنی چطور مو میتونه زیره پرواز کنی تو خو خیالات بده خیال بده تصور میکنه تو خو لکایی که ریکارد کده اسکیچ کده لیکن ناکام شده نتونسته نشته خیال بده که مطلب نتونسته لیکن فاست فورورد که است مثلا 1.5 سال پیش که است موتونی مثلا که است 1.5 سال کم پیشتر نمزی دورانی مثلا که است مو تقریبا دورانی 1.5 سال انسان که است سوچ نه خو مو که است باید بشنی که است ایره او تا که مو چیزام که دیزو که باید مختلف که است بشنی سوچ کنی گبی انجن ماینه مثلا که است چرا که او انجن ماده ده آلریدی دیگه انجن ماده ده مطلب تکنولوژی شه ماده ده مرد بنیاد انجن که سوچ نه بزو بعد او که است پرواز میتونه دیگه امروز فاست فورورد که است امروز او قدر مطلب پرواز عام شده که بچای ریزه مورز بله ایبی از آنلاین که است $70 یک دانه کیت میخره که است و $70 کیت میخره و که است اون اسمبل نه و که است خود که است تو درون جور نه $70 تو تا $300 که است تو موریون کیتاش ملام شد تو پرزایش ملام شد کیتاش ملام شد تو هر چیز جور میتونه تو میدونه گودن باسکت پرایزور که است بیلگانی دو گودن باسکت بیلگانی دو گودن دبی دولی نه کوچیز بیلگان دبی دولی هر چیز تو میتونه پرواز دلجی کنی مطلب یالی خالی تو متو انواع و اقسامی چیزا کسته میتونه مطلب این است که تو یالی یک زمان است که یک بهترین مغزای انسان کسته نمیتونست کسته جور کنه لیکن یالی دنه بچه دا 12 سالم کسته کیت میخره آنلاین کسته میره د خانیق کسته جور مختلف چیزا پرواز دلجی نه تو میال میتونه دیگ خانیق کسته پرواز دلجی کنی چینا گس میتونه کسته پرواز دلجی کنی اما دنوان مثال چر کیتشتون ملام شد دیگه تو خالی پرای ریزه موتورار کسته تو ارچار کنجکش لگندنی دیگه دبلیشی برین چر کسته انستال کردنی اون برایت پرواز نه دولیخ کسته تو پرواز دلجی میتونه اینیتینگ کسته تو پرواز دلجی میتونه دزی دور کسته خب دوستا کسته گفتم تر که در شروع ویدیو گفتم خوش ندارم تر ویدیو ها کسته جور کنم لیکن بعض اوقات کسته تو مجبور میشی برای جواب دادوی برای که مطلب رای مایوسی رو کنی بعض مردم خیال نکه یار مثلا ما یه کار که مطلب خوب کارم در نظر از ما که مطلب تنقید خوبه باید کنی مطلب اظهار خیال باید کنی لیکن باید که آدمی تر کنه نه که مثلا بگیارمی اظهار خیال از ما مثبت باشه گو مثبت معاشرتی تبدیل واری تنش نه که مطلب ما بریزی که صرف پوینت اسکورینگ خود کنم ما بگیرم یک مردم یک جامعه رکسته مایوس کنم خب دوستا اگر شما گبای از ما اختلاف دارین چرا که ما یک گلوب گبای مذهبی هم زدم منیزی کسته ضرور اختلاف قد از ما کسته شیر کن و قد دلیل کسته شیر کن قد از ما اگر دیسگرینین شیر کن بهتر ایدیا دارین شیر کن سوال دارین کسته شیر کن اعتراض دارین شیر کن ما کسته خوشحال یک جهان تشکر